وفاداری حضرت ابوالفضل العباس هم از همه جا بیشتر در همین قضیه وارد شدن در شریعه فرات و ننوشیدن آب. البته این نقل معروفی که در اون لحظات آخر یا ساعت آخر اینقدر تشنگی فشار آورد بر این بچه ها، بر این کودکان، بر این دختران صغیر، بر اهل حرم، ابوالفضل به آب نزدیکتر شده، خودش رو به لب آب میرسانه، اونطوری که نقل میکنن مشک آب را پر میکنه که ببره برای خیمه ها. هر انسانی در اینجا به خودش حق میده که یک کف آبی هم به لبهای تشنه خودش برسونه. اینجا اون وفاداری خودش رو نشان داد. ابوالفضل العباس وقتی که آب رو برداشت تا چشمش به آب افتاد، فذکر عطش الحسین، به یاد لبهای تشنه امام حسین، شاید به یاد فریادهای العطش دختران و کودکان، شاید به یاد گریه آتشناکانه علی اصغر، دلش نیامد که آب رو بنوشه، آب رو ریخت روی آب، آمد بیرون. در این بیرون آمدن است که اون حوادث رخ میده و امام حسین علیه السلام ناگهان صدای برادر رو میشنوه که از وسط انبوه لشکر فریاد زد: یا اخاه ادرک اخاک،